به شما دوستان عزیز خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف مربع جذاب و بسیار زیبای دیگه که هم میتونید اون رو به شکل یک 8 ضلعی فوق‌العاده داشته باشید به عنوان زیر بشقابی زیر گلدونی، یا اینکه اون رو تبدیلش کنید به یک موتیف مربع فوق‌العاده زیبا و جذاب. من قبلا حدود 2 سال پیش آموزش این موتیف زیبا رو توی پیج براتون گذاشتم، نظر به اون که نتونستم اون رو زیرنویسش رو فعال کنم و دوستای زیادی از من درخواست داشتن که برای این ویدیو زیرنویس بذارم. بنابراین تصمیم گرفتم یک بار دیگه آموزش این کار زیبا رو براتون رج به رج بگیرم، شمرده تر براتون اون رو به اشتراک بگذارم. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون بیاد. اگه دوست داشتید که رنگبندی اون موتیف رو داشته باشید، من لینکش رو براتون قرار میدم، میتونید مراجعه کنید توی قسمت دیسکریپشن که اون ویدیو رو هم ببینید اگه دوست داشتید با اون رنگبندی ببافید. کار فوق‌العاده‌ای هستش. یک موتیف مربع 14 سانتی برای من شده با قلاب شماره 2.5 رو بافت زدم و کانوای ویولت. مرسی که با من همراه هستید. بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی به هر روشی که میبافید، یک زنجیره اون رو فیکسش میکنیم. میایم درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 8 تا پایه کوتاه میبافیم. 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه کوتاه. نخ حلقه رو اینجا میکشیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بله، میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک بست میزنیم، یک زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنیم. برای شروع رج دوم با رنگ لیمویی بافت رو ادامه میدم. از روی یکی از پایه ها وارد میشم و نخ رو وصلش میکنم. 3 تا زنجیره میزنم. میام درون همون پایه با 4 بار نخ گرفتن یک پفی میبافم. 1 2 نخها کشیده تر، 3 و 4. حالا توی 2 مرحله اون رو میبافم. دونه زنجیره آخر رو نگه میدارم و دوباره با هم اون رو میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. میام کنار همین پایه، توی همون پایه یعنی یک پایه بست میزنم. این الگو 8 مرتبه تکرار میشه. میام روی پایه بعدی. دوستان دقت کنید پایه جا نمونه. یک پایه بست، 3 زنجیره همونجا با 4 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم. توی 2 مرحله کاملش میکنم. در ادامه 3 زنجیره درون همون پایه کنار پایه پفی یک پایه بست میزنم. این میشه شکل کارمون که 8 مرتبه تکرار میشه. به آخر رج که رسیدم دوستان میام نخ رو اینجا کاتش میکنیم و میایم از پشت بافت توی اولین فضا، روی اولین پای پفی که بافتیم قلاب رو وارد میکنیم. نخ حلقه رو میکشیم میاریم پشت بافت به این صورت و یک بسته از پشت بافت میزنیم. خب به این شکل میشه پایان رج دوم. خب برای شروع رج سوم با رنگ بعدی ببینید دوستان بافت قلابمون رو باید درون این پایه هایی که توی رج اول بافتیم وارد کنیم. توی یکی از این فضاها قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم اینجا، یک پایه بست میزنیم. در ادامه حالا میخوایم توی فضای 3 زنجیره‌ای قبل و بعد از پایه پفی بافت انجام بدیم. پس میام در فضای 3 زنجیره‌ای سمت راست بافتم 3 تا پایه کوتاه میزنم کنار پایه پفی. 1 تو فضای زنجیره‌ای، 2 و 3. دور پایه پفی به صورت برجسته از رو
یک پایه کوتاه می بافم. حالا در فضای 3 زنجیره‌ای بعد از پایه پفی 3 پایه کوتاه می بافم و همونجا حالا میام توی همین فضای اول کنار این پایه پفی باز یک پایه بست میزنم، به طوری که پایه پفی این بافتی که با رنگ بنفش بافتیم قشنگ یک حاله‌ای هست که دور پایه پفی رو میگیره مثل یک قاب. در ادامه میام در فضای بعدی که پایه پفی بعدی رو بافتم با یک بست وارد میشم. درون فضای 3 زنجیره‌ای کنار پایه پفی 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. دور پایه پفی به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه، در فضای 3 زنجیره‌ای بعد از این پایه پفی 3 پایه کوتاه می بافم و در ادامه توی همون فضا که پایه پفی رو بافتیم یک پایه بست میزنم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست به این صورت. خب دور تا دور این الگو رو کامل میکنم. باز به آخر رج که رسیدم نخ بنفش رو میام کاتش میکنم و میام از پشت بافت توی ببینید از رو بهتون نشون بدم توی اولین فضایی که بافته بودیم وارد میشم، قلاب رو از پشت به این صورت وارد میکنم، نخ حلقه رو میگیرم و به پشت بافت میبرم. نخا رو گم کردم اینه یک بسته از پشت بافت میزنم به این صورت. خب یک گل خیلی خوشگل و کیوت بهمون داد. این میشه پایان رج 3. برای شروع رج 4 با رنگ بعدی میایم بافتمون رو از روی پایه کوتاهی که روی پایه پفی بافتیم، پایه کوتاه برجسته از رو که بافته بودیم روی پفی، قلاب رو وارد میکنیم، یک نخ میگیریم و اینجا حالا میام 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 و 3. در ادامه این 3 تا زنجیره‌ای که با رنگ بنفش بافتیم میام روی اولین زنجیره‌ای که بافتم روی زنجیره اول قلاب رو وارد میکنم، لوپ پشتی، نخ نمیگیرم، میام روی پفی بعدی این زنجیره هایی که اینجا داشتیم زنجیره اول لوپ پشتی قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم. در ادامه 3 زنجیره باز میام روی پایه کوتاه برجسته از روی که بافته بودیم یک نخ میگیرم، یعنی پایه رو میگیرم، یک پایه بست میزنم. دقت کنید دوستان روی خود پایه کوتاه برجسته به این صورت یک نخ، یک پایه بست و 3 زنجیره میزنم. باز میام روی زنجیره های بعدی روی زنجیره اول لوپ پشتی، دسته بعدی روی زنجیره اول لوپ پشتی نخ میگیرم، به این شکل یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره میزنم و روی پایه کوتاه برجسته از رو یک پایه بست. ببینید این شکل بافتمون هست که اون رو دور تا دور تکرار میکنم. برای شروع رج 5 با رنگ لیمویی بافت رو ادامه میدم. از یکی از این فضاهای 3 زنجیره‌ای وارد میشم، یک پایه بست میزنم و 3 زنجیره. در فضای 3 زنجیره‌ای بعدی یک پایه بست، 3 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بست، 3 زنجیره و به همین ترتیب
این الگو رو تکرار میکنم توی همه فضای 3 زنجیره یک پایه بست، 3 زنجیره الگو تکرار. در نهایت ما 16 تا فضای 3 زنجیره‌ای داریم. به این صورت دوستان به آخر رج که رسیدیم میتونید 3 زنجیره بزنید، بست بزنید. به این صورت ببینید 3 زنجیره بزنید و بست بزنید، نخ رو کات کنید. ولی چون من رج بعدی رو میخوام با همین رنگ ببافم و بافتمون این قسمت قرار میگیره، ببینید کجا؟ بین این دوتا گلبرگ ها این فضاها رها میشه، فضای زنجیره بعدی که بین این قسمت هست بافت زده میشه. پس برای اینکه من نخم رو نمیخوام کاتش کنم و میخوام بافتم وسط این کار قرار بگیره، میام اینجا 1 زنجیره میزنم و 1 پایه متوسط روی اولین پایه بستی که بافتم میزنم. به این صورت بافت همین وسط قرار میگیره. حالا برای شروع رج ششم با همین رنگ ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم، میام توی همین فضا با 4 بار نخ گرفتن 1 2 3 و 4 1 پایه پفی توی 2 مرحله میبافم و 3 زنجیره میزنم، میام توی همین فضا 1 پایه بست میزنم و در ادامه 3 تا زنجیره میزنم. این فضا همونطور که گفتم رها میشه، میام توی فضای 3 زنجیره بعد که این قسمت بین این دوتا گلبرگ هست 1 پایه بست میزنم. 3 زنجیره همونجا با 4 بار نخ گرفتن 1 2 3 و 4 1 پایه پفی 2 مرحله ای می بافم. 3 زنجیره میزنم توی همون فضا 1 پایه بست میزنم. 3 زنجیره، فضای بعد رها میشه، میام توی فضای بعدی 1 بست 3 زنجیره 1 پایه پفی 3 زنجیره 1 بست همونجا و به همین ترتیب این الگو رو کامل میکنم. به این صورت ببینید 2 4 6 8 تا پایه پفی داریم. 3 تا زنجیره آخر رو زدیم. بست آخر روی اولین زنجیره‌ای که زدیم، یعنی بستی که زدیم، میام 1 پایه بست میزنیم و 1 زنجیره و نخ رو کاتش میکنیم. پایان رج ششم. برای شروع رج هفتم با رنگ زرد من بافت رو ادامه میدم. میام از یکی از فضاهای، ببینید ما اینجا 2 تا فضای زنجیره‌ای داریم. 1 فضای زنجیره‌ای که تو رج 6 بافتیم، 1 فضای زنجیره‌ای هست که ابتدا توی رج 5 بافتیم. خب از توی این فضای 3 زنجیره‌ای رج 5 فضای زنجیره‌ای رج 6 پشتش هست. 2 پایه کوتاه میبافم. دور پایه بستی که توی رج 5 داشتم به این صورت 1 پایه کوتاه به صورت برجسته از رو می بافم. در فضای 3 زنجیره‌ای کنار پایه پفی 3 پایه کوتاه می بافم. دور پفی به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه. در فضای 3 زنجیره‌ای بعد از پفی 3 پایه کوتاه. حالا دور پایه بستی که توی رج 5 داشتم به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه. در فضای 3 زنجیره‌ای رج 5 2 پایه کوتاه. دور بست رج 5 هم 1 پایه کوتاه. این قسمت 4 تا پایه کوتاه بافتم. 2 تاش برجسته است، 2 تاش ساده. کنار پایه پفی تو فضای 3 زنجیره‌ای 3 پایه کوتاه. دور پایه پفی 1 کوتاه برجسته از رو. در فضای 3 زنجیره‌ای کنار 3 پایه کوتاه. دور بست رج 5 1 پایه کوتاه. در فضای 3 زنجیره‌ای رج 5 2 پایه کوتاه. دور بستی که در رج 5 زدیم هم 1 پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدین دوستان، توی این فضا من 3 پایه کوتاه بافتم. روی پایه بست ابتدایی هم 1 پایه
کوتاه میبافم و روی اولین پای کوتاهی که بافته بودیم یک بست و یک زنجیره میزنم و نخ رو کاتش میکنم. اضافه نخ رو میبرم پشت بافت و پنهونش میکنم. این میشه پایان رج 7. حالا برای شروع رج 8 من با یه رنگ سبز ملایم بافت رو میام شروع میکنم. ببینید دوستان، بافت از روی ما این قسمت به این پای کوتاهای برجسته کاری نداریم. این دوتا پای کوتاهی که به صورت تک اینجا بافته بودیم، روی پای کوتاه دومش میام نخ رو وصلش میکنم اینجا و یک پایه بست میزنم. حالا اینجا توی فضای زنجیره ما 3 تا پایه کوتاه داشتیم. روی این 3 تا کوتاه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. دقت کنید پایه جا نمونه. 1 2 و 3. حالا روی پای کوتاهی که روی برجسته بافته، به صورت برجسته از روی پفی بافته بودیم، 4 پایه بلند می بافم. 1 یک جا، 2 3 و 4. ادامه میدم روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافم. 1 2 و 3. به این صورت این دو تا پایه، این پایه های برجسته رها میشه روی پای کوتاه دوم. ببینید 1 2. اینجا یک پایه بست میزنم و باز الگو رو ادامه میدم روی 3 تا پای کوتاه بعدی که توی فضای زنجیره‌ای کنار پفی داشتیم 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. روی کوتاه برجسته از رو 4 پایه بلند می بافیم. 1 2 3 و 4. به این صورت و در ادامه روی 3 تا پایه بلند بعدی هر کدوم یک پایه بلند می بافیم و این الگو تکرار میشه. این پایه برجسته رها میشه. 1 2 روی کوتاه دوم یک پایه بست و میام قسمت بعدی تکرار میکنم. دوستان ما روی هر کدوم از این گلبرگ هامون همونطور که ملاحظه میکنید عذرخواهی میکنم 10 تا پایه بلند بافتیم و به این شکل کامل میکنیم. برای شروع رج 9 میایم بافت رو شروع میکنیم با رنگ آبی خیلی روشن. از یکی از این دسته ها کار رو شروع میکنیم. میایم روی اولین پایه بلندی که بافته شده روی یکی از این دسته ها، اولین 10 تایی در واقع، قلاب رو ببینید یک نخ در قلاب هست، یه نخ هم روی قلاب. روی اولین پایه قلاب از پشت وارد میشه، به صورت برجسته از پشت یک پایه متوسط میبافیم. اولین پایه به این صورت یک پایه متوسط ایستاده شروع رج و ادامه میدیم. 5 تا باید پایه ببافیم. پس این میشه 1 پایه بعدی، 2 3 4 و 5 پایه متوسط برجسته از پشت. خب پنجمی رو که بافتم یک زنجیره میزنم، میام روی 5 تای بعد تکرار میکنم از پایه بعد 1 2 3 4 و 5 پایه متوسط برجسته از پشت. بدون اینکه زنجیره بزنم به این پایه بست دیگه کار ندارم. میام روی 10 تای بعدی اولین پایه بلند بافت رو تکرار میکنم. 5 تا پایه متوسط برجسته از پشت میبافم به این صورت و این الگو ادامه پیدا میکنه. 5 تا رو که بافتم یک زنجیره میزنم، میام روی 5 تای بعدی تکرار میکنم به صورت برجسته از پشت
روی 5 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. برجسته از پشت. خب این میشه شکل بافتمون. اون رو دور تا دور تکرار میکنم. برای شروع رج دهم با رنگ لیمویی بافت رو ادامه میدیم از درون فضای تک زنجیره‌ای. قلاب رو وارد میکنیم، یک نخ میگیریم، با یک بست اون رو فیکس میکنیم و اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا ما توی رج هشتم اینجا یک پایه بست داشتیم. میام روی پایه بستی که اینجا توی رج هشتم بافته بودم، اینجا قلاب رو وارد میکنم و میتونید کلی هم بگیرید. خب من پیداش کردم. اینجا 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. قلاب رو در میارم، درون اولین پایه ذرتی یک پایه بست و تبدیلش میکنم به پایه ذرتی. 1 2 3 4 5 زنجیره، درون فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بست و 1 2 3 4 5 زنجیره. دوباره میام توی رج هشتم، پایه بستی رو که اینجا بافته بودم پیداش میکنم، 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3. در واقع با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی می بافم. به این صورت بست روی اولین پایه و به همین شکل یک پایه ذرتی. 5 تا زنجیره میزنم. میام درون فضای تک زنجیره یک پایه بست، 5 زنجیره و به این ترتیب این الگو رو کامل میکنم. خب دوستان، رج بعدی که رج 11 بافتمون هست، اگر بخوایم کارمون رو به همین صورت دایره کاملش کنیم و یک حاشیه براش ببافیم که از اون به عنوان دریم کچر یا به عنوان زیرلیوانی استفاده کنید، این رج رو پس میبافید. در واقع اگه نخواهیم کارمون مربع باشه به این صورت میریم. اینطوری بگم شاید بهتره. میام روی پایه ذرتی یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو می بافم. این دوتا نخ اینجاشو نگه می دارم. یک پایه کوتاه برجسته از رو. در فضای زنجیره‌ای، تو اولین فضای 5 زنجیره‌ای میام 6 تا پایه متوسط می بافم. 1 2 3 4 5 و 6. 3 زنجیره میزنم و 2 تا نخ این پایه پایین رو میگیرم، کار رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. میام درون فضای 5 زنجیره بعدی 6 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. دور پایه ذرتی یک پایه کوتاه به صورت برجسته از رو می بافم. میام توی فضای 5 زنجیره‌ای 6 پایه متوسط. 2 3 4 5 و 6. 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. درون فضای 5 زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم 6 پایه متوسط میبافم. 4 5 و 6. دور ذرتی یک پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. شکل بافتمون هست و به این ترتیب دور تا دور کار الگو رو کامل میکنم.
خب دوستان ببینید من این رج رو به پایان رسوندم. همونطور که گفتم اگر بخواید کارتون مربع شکل نباشه، یک 8 ضلعی باشه، با پیکوت هایی که بافتیم میتونید به عنوان زیر لیوانی هم استفاده کنید. تا اینجا میبافید و تمام میشه. ولی اگه بخواید کارتون رو تبدیل به یک موتیف مربع کنید، باید تا انتهای رج 9 فقط ببافید. رج 9 میشه این پایه های آبی رنگی که ما بافتیم. تا پایان رج 9 میبافیم، یعنی این رجی رو که با بنفش بافتیم و پای ذرتی هایی رو که بافتیم، برای مربع کردن کار دیگه احتیاج به بافتن اینها نداریم. خب حالا میخوایم کارمون رو تبدیل به مربع کنیم. پس تا پایان رج 9 اون رو بافتیم، میریم برای مربع کردن و رج 10. از فضای تک زنجیره‌ای وارد میشیم، یک پایه بست میزنیم و 1 2 3 4 5 زنجیره در فضای بین دو تا دسته. اینجا یک پایه بست و 1 2 3 4 5 زنجیره در فضای تک زنجیره یک بست، 5 زنجیره در فضای بین دو تا دسته، یک پایه بست و به همین صورت. خب این بافت رو دور تا دور تکرار کنیم. خب ببینید به این صورت ما پای بست ها رو که زدیم، حالا آخرش چون میخوایم رج بعدی رو با همین رنگ سفید ادامه بدیم و میخوایم بافتمون در واقع این وسط قرار بگیره، به جای 5 تا زنجیره اینجا 2 تا زنجیره میزنم، 2 بار نخ روی قلاب، روی اولین پایه بستی که بافتیم میایم یه دونه پایه دوبل میبافیم به این صورت. خب الان بافتمون این وسط قرار گرفته. حالا برای شروع رج 11 با همین رنگ 1 2 3 4 5 تا زنجیره و میام توی فضای بعدی یک پایه بست میزنم، 5 زنجیره، فضای بعد یک پایه بست، ادامه میدم، 5 زنجیره، فضای بعد یک پایه بست، 5 زنجیره، فضای بعد. این الگو تکرار میشه دوستان تا به آخر رج برسیم. در آخر رج ما باید 16 تا فضای 5 زنجیره‌ای داشته باشیم. به آخر رج که رسیدیم 5 تا زنجیره روی اولین بستی که داشتیم و شروع رج بود، یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره، نخ رو کات میکنیم. همونطور که گفتم دقت کنید ما باید 16 تا فضای 5 زنجیره‌ای به این صورت داشته باشیم. برای شروع رج 12 میایم ببینید این قسمت هشتی موتیفمون، میایم بالاش توی این فضای 5 زنجیره‌ای اینجا بافت رو شروع میکنیم و 6 تا پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5 و 6. به این صورت میام در فضای بعدی پای بست رها میشه، 6 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 و 6. فضای بعد 1 2 3 4 5 و 6. به این صورت. خب این الگو رو ادامه میدیم تو همه فضاها 6 تا پایه کوتاه بافت میزنیم. در نهایت ما 96 پایه کوتاه داریم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، در آخر رج روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم یک پایه بست میزنم. حالا برای شروع رج 13 من با یک بست میام کار رو جلوتر میرم، یعنی روی پایه بعدی هم یک بست میزنم و یک زنجیره از همینجا شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 12 13 14 15 و 16 تا پایه کوتاه بافتم. ببینید این دسته آخر، این پایه کوتاه ها رو که بافتم، یه دونه پایه کوتاه اینجا باقی مونده. خب روی این یک پایه متوسط می بافم. حالا گوشه بافت رو میخوام یواش یواش شکل بدیم. پایه بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند و 2 بار نخ روی قلاب. بعدی میام 2 تا پایه بلند یک جا می بافم و 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعد 2 پایه بلند می بافم، پایه دوبل میخوام 2 تا پایه دوبل یک جا می بافم. این گوشه بافتمون هست، اولین گوشه. خب و در ادامه روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافم. میام روی دسته بعدی اولین پایش درست مثل ابتدای رج یک پایه متوسط می بافم و از روی پایه بعد شروع به بافت پایه کوتاه می کنم. 16 تا پایه کوتاه می بافم و 16 تا پایه کوتاه که بافتم، پایه آخر این دسته یک پایه متوسط، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، پایه بعدی 2 تا پایه دوبل می بافم، 2 پایه دوبل یک جا، 1 2 زنجیره. پایه بعدی 2 پایه دوبل می بافم. این گوشه دوممون هست. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند و میام روی دسته بعد اولین پایه یک پایه متوسط می بافم و از روی پایه بعدی 16 تا پایه کوتاه رو کامل می کنم. ببینید یک ضلع کار رو کامل کردیم، 2 تا گوشش بافته شده. به این ترتیب 2 گوشه دیگه بافت رو هم کامل می کنیم. خب به آخر رج که رسیدیم، دوبل ها رو بافتیم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافیم. ابتدای رج ما یک بست زدیم و کار رو جلو برده بودیم دیگه. روی اون پایه ابتدایی که بست زدیم یک پایه متوسط و روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم یک پایه بست میزنیم و روی رج 14 با همین رنگ 2 زنجیره به عنوان یک پایه متوسط و میام روی همه پایه ها هر کدوم یک پایه متوسط بافت میزنم. به این صورت ادامه میدم اون رو تا برسم به گوشه بافتم. پس روی هر پایه یک پایه متوسط می بافم. به قسمت گوشه بافت که رسیدم، 2 فضای زنجیره‌ای، یک پایه متوسط، 2 زنجیره، همینجا یک پایه متوسط می بافم و دوباره از روی اولین پایه بافت رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه متوسط می بافم. ببینید این شکل گوشه بافتم هست که به این صورت این الگو کامل میشه. برای شروع رج 15 و رج پایانی بافتمون، بافت رو از قسمت فضای زنجیره گوشه شروع میکنم. یک پایه متوسط ایستاده شروع رج می بافم، یک متوسط، 2 زنجیره همونجا یک پایه متوسط می بافم. حالا میام از روی اولین پایه به صورت برجسته از پشت پایه متوسط می بافم و این الگو رو روی همه پایه ها تکرار می کنم. روی هر پایه یک پایه متوسط به صورت برجسته از پشت می بافم. به این شکل اون رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتم. این شکل بافت است. به این صورت ادامه میدیم تا به گوشه برسیم.
به گوشه بافت که رسیدیم تکرار میکنیم توی گوشه 1 پایه متوسط، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه متوسط و باز از روی اولین پایه شروع به بافت پایه متوسط برجسته از پشت میکنیم. به این صورت ادامه میدیم این الگو رو تا به گوشه برسیم. به گوشه بافت هم که رسیدیم 1 پایه متوسط، 2 زنجیره، 1 پایه متوسط الگو رو کامل میکنیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این موتیف مربع بسیار جذاب و زیبا که میتونید به شکل یک موتیف مربع داشته باشید اون رو، یا اینکه به شکل یک مینی موتیف 8 ضلعی بسیار ظریف و زیبا. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.